ببینید که چطور عربستان سعودی پیکر مبارک حضرت حمزه بن عبدالمطلب عموی پیامبر صلی الله علیه و سلم را منتقل کرد. خداوند او را مشمول رحمت خود قرار دهد و در فردوس اعلی جای دهد. اما چیزی که در داخل قبر پیدا کردن همه را حیرت زده ساخت. نشانه از عظمت خداوند بود که عقل را مات و مبهوت می سازد. در شهر مدینه چندین سال پیش بارانهای شدید و سیلابهای گسترده آمد که خرابی‌های زیادی به بار آورد. یکی از جاهایی که از این سیل‌ها آسیب دید کوی احد بود. قبری بسیاری از شهدای جنگ احد در آن منطقه قرار دارد. حدود 70 نفر از یاران پیامبر از جمله حضرت حمزه رضی الله عنه در آنجا دفن شده بودند. سیل باعث شد تا برخی قبرها باز شده و پیکر شهدا آشکار گردد. یکی از شاهدان این حادثه شیخ محمود الصواف است. ایشان همراه علمای بزرگ به دعوت دولت سعودی برای انتقال پیکرهای مطهر صحابه به منطقه امن‌تر رفتند تا از آسیب‌های بعدی جلوگیری شود. خود شیخ روایت می‌کند که هنگامی که پیکر حضرت حمزه را بعد از گذشت بیش از 1400 سال دیدند، پیکرش سالم و تازه بود. انگار همین امروز دفن شده بود. نه نشانه از پوسیدگی دیده میشد، نه تغییری در اندامهایش. بدن مبارکش همان طور که دفن شده بود باقی مانده بود. حتی وقتی دست خود را به شکمش گذاشت و اندکی حرکت داد، خون تازه از شکمش جاری شد و بوی خوش مشک فضا را پر کرد. این موضوع تأیید می‌کند وعده ای را که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داده بود، مبنا بر اینکه زمین بدن شهدا را نمیخورد و این نشانه از بزرگی و کرامت شهداست. حضرت حمزه شیر خدا با وجود گذشت قرنها هنوز هم با همان عظمت و احترام باقی مانده است. چه افتخاری برای کسی که در کنار چنین مرد بزرگی بوده است. شیخ میگوید که با دستان خودش او را در کنار دیگر شهدای احد دفن کرد و رایحه خوشبوی بدن او تا مدت‌ها باقی ماند. دکتر طارق سویدان در سخنرانی خود میگوید که این واقعه فقط یک نقل قول یا داستان نیست، بلکه علمای زیادی با چشم خود آن را دیدن و تایید کردند. خداوند اجساد شهدا را حفظ کرده و بعد از 1400 سال هم آنها را زنده نگه داشته است. چه مهربان و کریم است. پروردگار ما حتی زمانی که اجساد شهدا در زیر خاکند و کسی آنها را نمی‌بیند، فضل و کرم خود را بر آنان دریغ نمی‌کند. پس چطور خواهد بود فضل و کرمش در بهشت، جایی که سراسر رحمت و سعادت است؟ چه سعادتی برای کسانی که افتخار دیدن پیکر حضرت حمزه را داشتند، کاکای پیامبر صلی الله علیه و سلم، کسی که در راه اسلام جان خود را فدا کرد. خداوند بر او رحمت بفرستد و در بهشت برین جای دهد. اکنون بیاید به یک اتفاق شگفت انگیز دیگر توجه کنیم. صدایی که از داخل قبر پیامبر بزرگوار شنیده شد. خداوند او را رحمت کند و به او آرامش بخشد. این واقعا نیز نشانه از عظمت خداوند است. در یکی از سالها دیواری اتاق حضرت عایشه رضی الله عنها که قبر پیامبر در آن قرار دارد فرو ریخت. این اتفاق در دوران خلافت عمر بن عبدالعزیز روی داد. مردم صدای عجیبی شنیدند و وقتی به محل آمدند دیدن بخشی از دیوار خراب شده و پای از بیرون قبر بیرون زده است. بوی خوشی که از قبر به مشام می‌رسید چنان شیرین و عجیب بود که هیچ کس قبلا آن را تجربه نکرده بود. وقتی حاکم مدینه عمر بن عبدالعزیز به همراه قاسم بن محمد ابوبکر آمدند، همه در حیرت بودند. این پا از قبر پیامبر بیرون آمده بود، اما حاکم دستور داد کسی به قبر وارد نشود و گفت به خدا قسم پس از مرگشان به آنان دست نخواهیم زد. این پای بیرون زده نشانه از معجزه بزرگ بود. بعد از 1400 سال بدن سالم و بدون هیچ نشانه از پوسیدگی، همه تصور کردند این پا متعلق به حضرت محمد صلی الله علیه و سلم است. اما چون هیچ نشانه از صاحب آن پیدا نشد، تردیدهای ایجاد شد. برخی گفتند شاید از فرد دیگری باشد که در کنار آن قبر دفن شده، اما احتمال این که آن متعلق به پیامبر باشد نیز وجود داشت. این ماجرا در کتاب‌های معتبر مانند البدایه و النهایه اثر ابن کثیر و در صحیح البخاری ذکر شده است. همه اینها دلیل روشن بر این است که پیامبران الهی بدنهایشان از سوی خداوند محافظت می شود و زمین توان نابود کردن آنها را ندارد. آیا پیامبر صلی الله علیه و سلم در قبر زنده است؟ علما و بزرگان اهل سنت اتفاق نظر دارند که پیامبر در قبر خود زنده است، اما نه به زندگی دنیایی، بلکه حیات برزخی و شریف که فقط خداوند از حقیقت آن آگاه است. پیامبر صدای سلام ما را میشنود و پاسخ میدهد. در حدیثی آمده که پیامبر فرمود هیچ مسلمانی بر من سلام نمیفرستد مگر اینکه خداوند روحم را باز میگرداند تا جواب سلامش را بدهم. همچنین فرشتگان مأمور شده اند که سلام های امت را به پیامبر صلی الله علیه و سلم میرسانند. در حدیث دیگر آمده خانه هایتان را به قبر تبدیل نکنید
و قبر مرا محل جشن نسازید، بر من درود بفرستید، زیرا درود شما بر من میرسد. این حیات برزخی است و از حیات شهدا برتر و شریفتر است. خداوند در قرآن می‌فرماید کسانی که در راه خدا کشته شدند را مرده مپندارید، بلکه آنان زنده اند و نزد پروردگارشان روزی میخورند. روح پیامبر در آسمان‌های بالا نزد خداوند است و جایگاهش از همه برتر است. گفته شده او از احوال امت با خبر است و شواهدی چون داستانی پای بیرون زده از خبر بر این امر صحه میگذارد. در پایان درود و سلام به پیام بر اشرف مخلوقات حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم و حمد و سپاس برای پروردگار جهانیان. اللهم صل علی محمد و آل محمد.